من باید برم جیمی، ولی ترجیح میدم یه سیب خوب بچینم تا پرنسس پیدا کنم. من راحت یکی انتخاب میکنم. شک ندارم همینطوره. پادشاه میروسلاو، میدونم دوباره سرت خیلی شلوغه، ولی پادشاهی نیمه شب یه نماینده فرستاده و الان منتظرتونه. میروسلاو، میدونم ترجیح میدی تو باغ باشی، ولی به عنوان شاه یه وظایفی هم داری که نمیشه نادیدشون بگیری. پادشاه کجاست؟ اصلا چرا از تو میپرسم؟ اعلی حضرت، میروسلاو، به نظر من اصلا خنده‌دار نیست. این کار بی‌مسئولیتیه، نه تفریح. نمیخوام دوباره حرفمو تکرار کنم. هر مردی توی دیگه باید بزرگ بشه و نباید مثل بچه ها رفتار کنه. اصولا زندگی رو جدی بگیره. اعلی حضرت، دیگه اصلا نمیدونم باید چی کار کنم. ببینم شما نظری ندارین قربان؟ آخه ما بد جور گیر کردیم. میروسلاو، نمایندهشون هنوز منتظره. آبرمون میره. جیمی، پادشاه کجاست؟ کی پادشاه؟ رو تخت پادشاهیشه، کجا باید باشه؟ چه عجب خودتو رسوندی. بفرمایید اعلی حضرت میروسلاو، بفرمایید. خیلی خوب، میتونیم شروع کنیم. سفیر کشور نیمه شب رو بهتون معرفی میکنم. میروسلاو، پادشاه خوب، سلام گرم و متواضع پادشاه کشور نیمه شب رو بهتون میرسونم. والا مقام پادشاهمون نقاشی پورتری خوشگلترین و بهترین پرنسس کشور، پرنسس کراسو میلا رو براتون فرستادن و پرسیدن آیا میخواین ازشون خواستگاری کنیم یا نه؟ جوابشون رو ارسال کنید. پرنسس مغرور. پرنسس، لطفا بیدار شو پرنسس. پرنسس بیدار شو. پرنسس، پادشاهی آفتابی اومدن. لطفا بلند شو. همه اون پایین منتظرتونن. همین زودی رسیدن. از سر راه هم برو کنار. کدوم لباسو میخوای پرنسس؟ فقط به هم بگو زود. یکی از اونایی که من داره رو میخوام. نه، اینا به دردم نمیخوره. اینا خیلی بچگونن. بچگونه از باشه. ابریشمیا رو بیار. نه آبیا رو میخوام. ابریشمیا؟ باشه. چشم پاشنه بلندیارو بیار. الان کفشتون رو میارم. اینا رو نمیخوام. ای بابا افتاد. تاجم کجاست؟ وای پرنسس، نمیدونم تاجت کجاست. همیشه همینجا بودی. زود پیداش کن. اصلا وقت نداریم. میخوایش پیداش نمیکنی. ای خودت چرا؟ پرنسس باید تاج داشته باشه. پرنسس، اینجا رو دیدم. تاجت اینجاست. زیر مبل پرنسس. الان ممنون پیشم. بیا اینجا دختر خوب. خیلی خوبه تو رو دارم. این خدمتکار بیارزه نمیتونستی چی رو پیدا کنه. فقط تو میتونی. بیا کوچولو، لطفا بدش به من. بفرمایید پرنسس. درو باز کن. زود باشید برید. به خیر گذشت. پادشاه عزیز، پرنسس زیبا، لطفاً پورتری پادشاه میروسلاو رو پذیره باشین. ایشون از شخص نجیب شما خواستگاری کردن. این
این الان نقاشی پادشاه یا باغبونش؟ این باغبون؟ به نظر پادشاه میروسلاو از کشور آفتابی اصلا لیاقت ازدواج با پرنسسی مثل تو رو نداره. حتی لیاقت نداره بیاد اینجا بنده کفشمو ببنده. به خاطر همین اینقدر زود از خواب بیدارم کردین. کراسومیلا، به نظرت یکم عجولانه تصمیم نگرفتی دخترم؟ ماکسیموس شما دقیقاً برعکس پادشاه، تصمیم پرنسس کاملا درسته. این نقاشی فقط یه چیز کم داره. یه لحظه. ولی شما اجازه ندارین. بیا بهتر نشد. آفرین پرنسس. فقط امیدوارم علیهمون اعلام جنگ نکنه. کی؟ همین باغبونه؟ مگه اول بیلشو تیز کنه. خب الان خواستگاری جدی رو ببینیم. اعلی حضرت، سفیر پادشاهی پرزرق و برق خدمتتون رسیده. سلام خدمت عالی حضرت و زیباترین پرنسس دنیا کراسومیلا. پادشاهمون اجازه دادن خدمتتون برسیم و این نقاشی از رومئو شاهزاده نجیب کشورمون رو براتون فرستاده و میخواستن محترمانه پرنسس کراسومیلا رو ازتون خواستگاری کنن. این هدیه ناقابلا براتون فرستاده. ببخشید سرورم، این کوچولو عاشق گنجه، طلا، نقره، کلا هر چیزی که برق بزنه. نمیدونم این اخلاقش به کی رفته. اسلیچر برگرد روشونن. خب به نظرت شاهزاده رو دعوت کنیم کاخمون؟ قطعاً، معلوم نیست، حتما باید بیاد. پرنسس و شاهزاده مثل زوجهای افسانه‌ای هم. پرنسس زیباترین زیبایی جهان که با نجیب زادگی و شرافت شاهزاده رومئو ترکیب میشه. چه ترکیب زیبایی، چقدر جذاب. اصلا با کلمات قابل توصیف نیست. واقعا برای هم دیگه سخته شده. ازدواج از این بهتر وجود نداره. حتی همین الانم که نگاهشو میکنم لذت میبرم. اگه شاهزاده اونقدر که شماها میگین بهم میاد، میتونین دعوتش کنین؟ برو چشمم خانم. چشم بله سرورم. حتی لیاقت ندارم بنده کفشمو ببندم. حالا میبینیم. برات آرزوی موفقیت میکنم میروسلاو. ممنونم جیکاب. هی خدا نگهدار. چیزی نیست پسر، نترس. میری دنبال پرنسست مگه نه؟ دنبال عشق؟ تو هنوز نمیدونی چیه. ولی اون گفته بود تو رو نمیخواد. حالا میبینیم جیمی. هی عشق دیوونه شده. هی پایسا. ها؟ من کفاشم باید آواز بخونم. اگه شاهم بگه نه من بازم آواز میخونم. میدونم آخر و عاقبت تو زندونم. آخه تو این خراب شده من آواز خون مجرمم. مگه دنیا به آخر میرسه که من آواز بخونم؟ بذارین تا شب آواز بخونم. سلام مرد شریف، داری چی کار میکنی؟ لطفا منو لو نده. فقط میخواستم یکم این طرف اون طرف بپرم و آواز بخونم. ولی یه جوری نگاه میکنی معلومه تا حالا نرفتی توی قلمرو نیمه شبانه. نه ولی الان میخوام برم. خب ببین ماجرا اینه، من اینجا کفاشم، دوست دارم موقع کار کردن برای خودم آواز بخونم، ولی توی کشورمون آواز خوندن ممنوعه. خوشبختانه نزدیک مرز زندگی میکنم، برای همین هر موقع نتونم تحمل کنم میپرم این طرف مرز و خودمو خالی میکنم. پادشاهتون آواز خوندن رو ممنوع کرده؟ نه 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 نه، کار پادشاهیمون نبوده، مشاورینش این کارو کردن. ولی مهم نیست، یکم از قلمروی آفتابی بهم بگو اونجا کفاشا چطورین؟ خوشحالن؟ میتونی لطفاً به اسبم یکم آب بدی؟ حتما، الان میرم برات یکم آب میارم. نه همیشه نمیخواستم که. برو تو، الان من درستش میکنم میام. اینجا چه دنجه، تا حالا کارگاه کفاشی ندیده بودم. بفرما اینم. ممنونم. وای
کار خودم. این کفشا رو برای پرنسس درست کردی؟ نه پرنسس اصلا از قلعه بیرون نمیادش. معلومه که قلعه‌شون رو خیلی دوست داره. خب نمیشه اینجوری گفت، چون به نظرم پرنسس فقط خودش رو دوست داره. اون چیه؟ نقاشی خانواده سلطنتیمون رو گذاشتی اونجا؟ آره اینو گذاشتم اینجا که دیوونه نشم. یادم میندازه آواز خوندن و خوشحال بودن کاملا عادی. پول میخوایم، مالیات بده کفش و پادشاه بدهکاری. میدونی امروز چه به همین روزیه؟ زودی از هفته قبلی که مالیات گرفتین حتی هنوز یه بند کفشم نفروختم. یعنی که پول نداری، پس خودتو به چای پول میبریم که حالت بشه. نگهبانا بیاین اینجا، کلی کار داره. نه لطفاً هفته بعدی پولو جور میکنم، باور دیگه کنی. بسه. بیا این کافیه؟ سکه طلا؟ اهل این طرف ها نیستی نه؟ اسبی که اون بیرون بستی اسب تو اره؟ خودت حدس بزن. خب باید هزینه بستن اسب بدی، حتما از آبم استفاده میکنیم. خب اونم برای خودش هزینه داره که باید بدی. در ضمن هزینه جمع کردن مدفوع اسبت هم بازات میگیریم چون خیلی زحمت داره. مالیات های دیگه هم داریم، مثلا برای حمل و نقل آزاد ایستادن در یک نقطه، ایستادن روی یک پا، مالیات دم و بازدم و تکون خوردن که دیگه خیلی واضحه. بگو چقدر باید بدم؟ جمع همشون میشه. آها این کل این کیسه طلا رو باید بدی که حسابت صاف بشه. بیافتیم بریم. به کشور نیمه شب خوش اومدی، ولی چجوری میخوام بدهیمو بهت بدم؟ برای من پول خیلی زیادیه. میدونم چجوری میتونی همه چیزو برام جبران کنی. اگه بشه میخوام چند تا از لباساتو قرض بگیرم. ولی من که جز این لباسات چیز دیگه ای نداره. اندازم شدن. اوه چقدر این لباس ها به هم میاد، مثل اربابا شدن. ممنونم رفیق. برگرد پیش جیکاب باشه؟ برو بابت همه چیز ممنون. امیدوارم از لباس خوشت بیاد. واقعا حرف نداره. تا موفق باشی. چقدر عالی شد. خدا حافظ. اشکال نداره. سلام. با چی کار داری؟ با پرنسس بزرگ. برو گم شو، بلکن راه نمیده. خدا نگهدار. برو بیارش. دختر خوبه کی هستی تو؟ کوچولوی با مزه، توپو بده به من. توپو بده به من بیشو. بیشو بشین. آماده؟ بیارش. داری کجا میری؟ مواظب باش بیشو. کجا رفتی؟ آفرین دختر خوب بیشو، تو واقعا دختر خوبی هستی. حالا یه بار دیگه، این دفعه خیلی دور میندازمش. بودا توپو بیار. آها کوچولو این توپو خیلی دوست داری مگه نه؟ باشه یه لحظه صبر کن، الان برات میارمش. صبر کن، چیزی نمونده. هی تو چی کار میکنی؟ میخوای از بالای در بیای تو؟ نه فقط اومدم بالا که
این توپو بردارم. دیگه این طرف رو نبینمت وگرنه نگهبانه رو خبر میکنم. بیشو بیا بریم. پرنسس قبلا اینجوری نبود. البته این قلم رو هم اینجوری نبود. بیا بریم. به نظرم یه فنجون چایی لازم داری که حالت بهتر بشه. بفرمایید. چای حال هر آدمی رو خوب میکنه. هیچ چیز اونجوری نیست که تو نگاه اول به نظر میرسه. تو هم معلومه از خانواده فقیری نیستی، ولی دلت میخواد خودتو اینجوری نشون بدی. پرنسس همیشه انقدر مغرور و پر افاده بوده؟ نه اصلاً. بهت که گفتم نباید گول ظاهر آدما رو بخوریم. من تو بچگی پرستارش بودم. خیلی خوشگل بود، مثل فرشته ها. اصلا گریه نمی کرد. عاشق فعالیت و بیرون رفتن بود. ملکه و اکرس و میلا خیلی رابطه نزدیکی داشتن. عاشق این بود که با مامان و باباش کنار فواره آواز بخونن. همه چیز خوب و خوش بود تا اینکه یه دفعه ملکه مریض شد. برای کرس و میلا روزهای سختی بود. دلش نمیخواست هیچ کسی رو ببینه. دقیقاً همون موقع سر و کلشون پیدا شد. مشاوره های جدید پادشاه که سردستشون مکسیموس رزل بود. الان حکومت دستشونه و میخوان پرنسس با کسی ازدواج کنه که بیشترین پولو میده. ولی اگه تو بتونی آواز مورد علاقه بچگیشو براش بخونی مطمئنم تو موفق آواز براش میخونم که اون روزا یادش بیاد. به اندازه کافی شجاعی؟ تو از گل‌ها زیباتری، تویی که از همه سری. چی؟ تو دوباره اومدی؟ این ولگرد الافتش اطراف دروازه پرسه میزد، بعدش هم یه دفعه زنجیر و آوازه. سلام اعلی حضرت. اینجا آواز خوندن جرم پسر. حالا باید باها چی کار کنم؟ ماکسیموس؟ زودتر ببرینش سیاه چاله. چی؟ یه لحظه صبر کنید خواهش میکنم. اینجا چه خبره؟ آها خودت گیر افتادی. وقتی داشتی از بالای در می اومدی توی باغچه فهمیدم آخرش گیر میافتی. حتی بلد نیستی دروغ بگی. اولیا صبره بفرمایید. بابا کراس و میلا. من با مکسیموس موافقم. بفرستینش سیاه چاله. چی؟ نه وایسا صبر کن. یه لحظه صبر کنید. بردیم بیا بریم. ولی من باغبونم اعلی حضرت. راستش از دور معلومه که باغتون باغبون لازم داره. آره درسته، به نظرم باغبون لازم داری. منم برای همین اومدم. باغبون میخوایم چی کار؟ هزینه الکیه. قبلی رو هم برای همین اخراج کردیم. گل و گیاه خودش رشد میکنه دیگه، لازم نیست کسی بیاد پول الکی بگیره. فکر کردم خودش استفاده داده. نگو تو نمیخواستی حقوقشو بدی؟ نمک نشناس، همش ازم بدگویی میکنم ولی کشور ورشکسته است، مردم اصلا مالیات نمیدن. یه چیزی بگو دیگه. آره درسته، همش داریم مالیات جمع میکنیم، هر کاری از دستمون بر بیاد انجام میدیم، ولی مردم این کشور اصلا دلشون نمیخواد به همون پول بدن. من باغتون رو که دیدم فهمیدم پیچک‌های همیشه سبزتون دارن خیلی سریع رشد میکنن، ولی از اون طرف سوسنای خالدارتون هم دارن خراب میشن. خراب یعنی میمیرن، دارن پژمرده میشن. پژمرده. باور کنید اصلا قشنگ نیست. خیلی زشت خواستگار پولدار بیاد و بگه باغچه یا اصلا کل کشورتون در بود داغونه. جداً؟ مشاوران نظرتون راجع به حرفاش چیه؟ ببینم یه توافقی میکنی. تو به جای مجازات سیاهچاله میتونی باغهای کاخو درست کنی، فهمیدی؟ تصمیم هوشمندانه ای بود. ناامیدت نمی کنم.
از این به بعد اینجا کاخ توه. اعلی حضرت. ای باقر، باید اینجا رو یکم مرتب کنی. تمام. بیارش پیچو. نزدیک بود بیفته رود. حالت خوبه؟ بی صدا کنی باغبون. زود بند کفشمو ببند. مگه نشنیدی بهت چی گفتم؟ فکر کردی کی هستی؟ من پرنسسم. هر شاهزاده تو دنیا باعث افتخارشه که بند کفشمو ببندی. خب خوشبختانه من یه باغبونم. ما؟ بهت گفتم بند کفشمو ببند. چیه؟ مگه من خوشگل ترین پرنسس دنیا نیستم؟ همه آدم ها باید از دستورات پرنسسای خوشگل اطاعت کنن، حتی پادشاه میروسلاف هم. چطور جرأت میکنی؟ آره من خوشگلم. وایسا. گفتم من خوشگلم. بله قطعا هر شاهزاده ای از هر کشوری تو دنیا دلش میخواد این زیبایی با چشمای خودش ببینه. خب کمکم کن. حتما بفرمایید. بیشو خبرهای وحشتی داریم سرورم. خواستتون به گوش پادشاه کشور پرزرق و برق رسیده و قرار شاهزاده رومئو بیاد اینجا شما رو ملاقات کنه سرورم. خوبه، بالاخره یکی پیدا شد قدر زیبایی خیره کنندمو بدونه. دقیقا درست می‌فرمایید سرورم. بله سرورم. چه چیزا آدم شاختره. عمرن اگه بذارم. اعلی حضرت پرنسس. آوازی زیبایی منحصر به فردت به گوش شاهزاده رومئو رسیده و میخواد ازت خواستگاری بکنه. شجاعت و ثروتش تو کل دنیا معروفه و نظیر نداره. من هرچی از شرافت و با اجازتون هر روز با اینجا چه خبره؟ چی؟ باز دوباره توی؟ آره دارم به گالایت میدم آواز بخونن. نگهبانا خیلی خوب. چی داشتم میگفتم؟ ثروت و شرافت و شجاعتش زبان زده و تو دنیا بهتر از این شاهزاده پیدا نمیشه. علاوه بر اینا به شکل شگفت‌انگیزی خوشگل و قشنگم هستم. همینجوری معلومه نیازی به گفتن نیست، ولی همه پرنسس‌ها باعث افتخارشونو به دماغم دست بزنن و سیبیلمو موم بندازن. آفرین شاهزاده، آفرین.
ساکت. کافیه. ظاهرا پرنسس کراسامیلا اون گلو بیشتر از من تحسین میکنه و دوست داره. ای بابا. نه شما نمیتونید برین. پول و زیباییتون اتفاقا چرا میتونم برم و میرم. اعلی حضرت ثروت منو به کل فراموش کنید. چی؟ یعنی چه؟ آخه اگه اونا با هم ازدواج نکنن با اینجا بودنم مشکلی ندارم. زیباترین، خوشگلترین، قشنگترین پرنسس دنیا. و یکم پاداش برای خوده. اومدم اینجا حالتو خوب کنم مکسیموس. ببینم برام چیه بردی. این دفعه چقدر مالیات جمع کرد؟ فقط اینقدر برای پادشاه بود. بی خاصیت وحشت دندون درازه بخوره. دستم اومد کن برم که ببینم. پسر خوب، این لحظه رو هیچ وقت فراموش نکن، چون دفعه بعدی میگم کل دستتو بکنه. پرنسس شما اینجا چی کار میکنی؟ به تو ربطی نداره. از سر راه هم بره کنار. جاش سر برم. پرنسس باغبون بهت دستور میدم این گیاهو درست کنی. بیا. چی؟ این که از بین نرفته، فقط پژمرده شده. خب آبی چیزی بهش بده. تو باغبونی درستش کن. گوش کن اولیا حضرت، این گیاه وقتی کنار آدمای مغرور قرار میگیره پژمرده میشه. ولی این گیاه که فقط پیش خودم بوده. چی؟ چطور جرأت میکنی بگی من مغرورم؟ این کار جدید بود. من نگفتم، نظر گله بود. حرف دهنتو بفهم، وگرنه ممکنه تا آخر عمر همینجا زندانی بمونی. Nejkrásnější z květů od rána až do noci budeš moje světlo. Od rána až do noci budeš moje
باغبون اون آواز رو قبلا شنیدم. من دوست دارم یاد بگیرم مثل تو عود بزنم. بهم یاد میدی؟ آره، باعث افتخارمه بهت یاد بدم. آگو باغبون آزاد کن. خیلی خوب، بفرمایید. ممنون. اجازه هست؟ چطور جرأت کرد اون دختری از خود راضی؟ چرا این کارو کرد؟ این همه سال به این کشور خدمت کردم، هیچ کس حالا جرأت نکرده حرف من بزنه، حتی خود پادشاه. ولی این پرنسس لوس و پر افاده زندانی برای آزاد کرد. حالا باید چی کار کنیم؟ باید از شر و بی‌خاصیت خلاص. چی؟ همون عشق درختی که دستش کدوم؟ آره درسته، اون مزاحم کارم. چی میگی؟ همون باغبون بی‌خاصیت. این پرنسس مسلط شد. درستی. با یک گل مسخره نقشه هامونو خراب کرد. نظرتون چیه به جاش از شر اون گل خلاص شیم؟ آره حق با توه. برو یه کبتوت سیاه بیار، با چند قطره از اون همه چیز برمیگرده سر جای خودش. صبح بخیر باغبون. اول باید به گلای لاله و رز آب بدم، بعد میتونیم بریم. باشه، عالیه. بیشو، داری کجا میری؟ ولش کن، بیا اینجا. تاجریزی مرگبار؟ چه نقشه‌ای دارن؟ به زودی معلوم میشه. میدونیم چه ماموریتی داریم، میدونیم چه هدفی داریم، ما به یه ذره بودخانه نیستیم. اصلا به چقدر قانعیم؟ حقوقمونو میگیریم. میدونیم چه ماموریتی داریم، میدونیم چه هدفی داریم، میدونیم چه ماموریتی داریم، میدونیم چه هدفی داریم، میدونیم چه ماموریتی داریم، میدونیم چه هدفی داریم. اگه بخوایم یه داره سرماشتر باشیم، اولا مشکل کنیم، تاج و تخت میگیریم. دو ره می فا سول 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 سول. اینا رو هیچ وقت یاد نمیگیرم. چرا یاد میگیری؟ فقط نگاه کن. یاد میگیری ولی باید صبور باشی. من باید باشه، سعیمو میکنم. بیجو بیارش، بادو بیارش.
فقط یه قطرش لازمه. یه قطرش کافیه. او چیه؟ یه روح. وای، گیاه تاجریزی واقعا مرگباره. توپو خیلی خوب میاری، ولی باید روی نگهبانی دادن بیشتر تمرین کنی. حالا نگران نباش، دیگه خطری نیست. پرنسس در امانه. باغبون بیدار شو. صبح بخیر پرنسس. دیشب تونستی خوب بخوابی؟ آره، خیلی راحت خوابیدم. بهترین خواب عمرم بود. ببین هنوز پژمرده نشده. آره درسته، خیلی قشنگه. پژمرده نشدنش یعنی من دیگه مغرور نیستم. واقعا دیگه حس نمی کنم مغرورم. مغرور نیستی، منم خوشحال شدم. یعنی کار من توی این قلعه دیگه تمومه. باغتون که ثبت شد، تو هم دیگه مغرور نیستی. یعنی وقت خداحافظی رسیده. خدا نگهدار. ولی باغبون نه. خب وقتی به یه پادشاه جواب رد میدی، باغبون دیگه شانسی نداره. چرا داره؟ من همه چیز رو فهمیدم. بیرون، مگه نشنیدی چی گفتم؟ ولی من اشتباه کردم. برام مهم نیست. زودترین باغبونه بی سر و پا رو بندازی. نمیتونی این کارو بکنی. محترم، حرف تو باور میکنم. تو باید بریم بیرون. برام. و تو ولی پرنسس باید برگردونم توی کاخ که بری اتاق خودت. را بیفت. به اندازه یه کافی همراهیم کردی. کافی نیست؟ بیا زود باش. پرنسس کجا؟ داری دنبال چی میگردی بیشو؟ چی پیدا کردی؟ آفرین بیشو. بودو پرنسس بگیرش. سریع برو بگیرش. بودو دیگه، برو دنبالش. داره فرار میکنه. در اتاق مخفیمون رو پیدا کرد. پرنسس کلید اینجا رو ندارم. داریم میایم سراغه. چیکی با پرنسس کجا رفته؟ ممنون بیشون، نزدیک بودا. عجب، اینجا کجاست؟ دارم خواب میبینم. مامان در از پشت قفل کرده. پرنسس در بازش کن. زود باش بیا.
مراقب باش پرنسس، ارتفاعش خیلی زیاده. دیگه تموم شد، باید با همون بیا. خواهر تارزانی بیشو نگهبانان جانشو بگیرین، نذارین بره. بدبخت شدی. Co vám k nám s tímhle vánkem teď šťastná buď dál. Já to cítím, je všude kolem nás. Dokáže mě zbavit starých těžkých pout. Připadá mi, jako bychom zastavili čas. Konečně se můžu nadechnout a v sobě rozvíjet to poupátko, nejkrásnější z květů, dnešní kvést jen tak nakrátko, když chce věčně vonět světu. سلام. کراسومیلا دختر گلم، مگه میشه تو رو فراموش کنم؟ با این لباسا میشناسنت، زود باش، باید لباساتو عوض کنی. کجا میریم؟ میریم قلمروی آفتابی. وای. اونجا باید بریم بالا. اونجا؟ بریم. وای. خودتو بچسبون به دیوار. اوه. وای. مراقب باش. خدای من. کراسومیلا منو نگاه کن. تو از پسش برمیای. وای اونا دیدنمون. نه ندیدم. شما ستا برین چه، بقیه هم با من بیاین، عجله کنین، زود باشین. بیاین. زود باش، دست ما بگیر. صدای چی بود؟ بخواب. نزدیک بود. خیلی نزدیک بود. ممنون. حالت خوبه؟ آره الان خوبم. خوبه، ولی امشب باید یه جایی بخوابیم چون خورشید داره غروب میکنه. نه نظر چیه؟ همینجا بخوابیم، منظره قشنگی داره. چرا که نه؟ صبح راهمونو ادامه میدیم. بعد از ظهر خیلی قشنگی و یادمه که با مامانم می نشستیم و غروب آفتابو تماشا می کردیم. وقتی گرمای خورشید به لپام می خورد خیلی خوشحال می شدم. وقتی پیش تو هم باغبون احساس می کنم بفرمایید.
آروم. نمیتونن از این طرف رفته باشن، باید برگردیم. دنبالم بیاید. چشم قربان. بعد از دیدن اون اتاق به این نتیجه میرسم که مشاورای بابا داشتن ازمون دزدی میکردن. مگه درآمدشون همین جوری کافی نیست؟ طمع بعضیا هیچ وقت تمومی نداره. باید به بابا بگم که همشونو تبعید کنه. به نظرت دوباره میبینمش؟ آره میبینیش، به زودی. بهت قول میدم آخرش همه چیز درست میشه. واقعا نظرت اینه؟ اعلی حضرت. بیا بریم. اسبتون خیلی وقت منتظر بانوی من. یالا راه برو. به آخر مسیر رسیدیم، برگردین، زود باشین بریم. بجنبید. شب و جنگل خیلی ترسناکه مگه نه؟ ولی وقتی تو کنارمی از هیچی نمیترسم. راستی چرا میخوایم بریم پادشاهی آفتابی؟ فکر کنم خیلی ایده خوبی نیست. چرا؟ پادشاه میروسلاف خوشحال میشه به همون خوش آمد بگه. راستش مطمئن نیستم. قبلا ازم خواستگاری کرده بود ولی خب من جوابشو نداده بودم. اگه دوباره ازم خواستگاری کنه چی؟ شاید ما رو از هم جدا کنه. نگران نباش پرنسس. مطمئنم الان خیلی وقته که تو رو بخشیده. در ضمن نمیذارم هیچ کس منو از تو جدا کنه، حتی یه پادشاه. کراسو میدم. نمیدونم چطوری بهت بگم. راستش من باغبون نیستم. در واقع من پادشاه میدونی چیه؟ تو کراسو میلای منی. وسط یونجارم گشتی؟ همه جا رو خوب بگردین. هیچی پیدا نکردین؟ اینجا هم هیچی پیدا نکردین. بیاین بریم، گشتن کافیه. زود باشین، دنبالم بیاین. میخوام یه چیزی بهت بگم. وقتی پرنسس رو پیدا کنیم که حتما هم پیداش میکنیم، برای شاهزاده رومئو نامه میفرستم، میگم بیا تا هر چه سریعتر مراسم عروسیشون رو برگزار کنیم. اون موقع ثروتش مال من میشه. حالا فهمیدی میخوام چی کار کنم؟ میگیرم تو گل خورد. آره بریم دنبالش. از این طرف بوشو حس کردی؟ خوبه، نزدیک. از این طرف. بیشو، وای بیشو کوچولوی عزیزم، چه دختر خوبی هستی. چجوری فرار کردی؟ خیلی دلم برات تنگ شده بود. یکی داره میاد، زود باش. مکسیموس و افرادشن. ببین چی رو زمین افتاده. پیداش کردیم، خیلی دور نشده. هی تو رایه. بله یه زن خوشگل که لباس شیک پوشیده رو این طرفا ندیدی؟ منظورت که این پرنسس هاست؟ نه همچین کسی ها ندیدیم قربان. نه زود همه جا رو بگردین. یلا بار کنار.
چی شد؟ بیارش. اینجاست تو؟ دوباره تو؟ باغبونو بگیرین و تیکه تیکش کنین پسر رو. یا اینجا. زود باش پرنسس سگشو بذار توی قفس. اینجا چه خبره؟ ای همه جا پاره دود خب روز همین که رسا میدم. همه جا رو بگم. چی نمیبینم. زود باشین بگیریدشون. پرنسس خودتی آن گرفتمت. بگیریدشون. پرنسس این تو پرتاب شدم. زود باش دنبالم بیا. ازت ممنونم مرد زغالی. باعث افتخارم بود. اگه بخوابی خاصیت. زود باش پرنسس، چیزی به مرز نمونده. بدو. زود باشی بگیرینشون. یه فکری دارم. این واقعا یه لحظه خودم میرم سراغش. دیگه نمیتونی از دستم فرار. محکم بشین. یه الوار دیگه بیاریم. بیایم بریم دنبالشون. زود باشین. زور بزنین دیگه. زودتر زودتر. بزنین بریم. حرکت کنین. خیلی خوب. حرکت. حقش بودیم بالا سرش بیاد. چجوری قراره اینو نگهش داری؟ دیگه گیره تو بردم پرنسس. ماکسیموس بسه. بسه تازه شروع کردم. چرا سمینا تمام کن. دیگه هیچ وقت کراسومیلمو نمیبینم. من یه پیرمرد احمقم. مطمئنم بر میگرده. قول میدم. چجوری اومدی اینجا؟ تو کی هستی؟ واقعا منو یادت رفته؟ منی که دخترتو بزرگ کردم. آره واقعا؟ پرستاره کراسومیلایی؟ خیلی وقت بودم دیگه رو ندیده بودیم. بایسا، تو میدونی کراسومیلا کجاست؟ شاید بدونم، شایدم ندونم. یه موقع آدم باید ارزشمندترین چیزشو از دست بده تا ارزش واقعیشو بفهمه. چجوری من انقدر کور بودم و نفهمیدم؟ نگران نباش، هنوز خیلی دیر نشده. حالا دنبالم بیا بریم. حالت خوبه؟ آره الان خوبه. اینجا امنه؟ نمیدونم. زود باش باید بریم.
همه چیزو درست میکنم، قول میدم، ولی لطفا بهم بگو که راسومیلای من کجا؟ بهت میگم، ولی قبلش ممنوعیت آواز خوندن و بردار و مالیاتو کمتر کن. چی داری میگی؟ به این راحتی ها که نمیشه. چی شد؟ وایسا پادشاه، ما از 9 تا کوه رد شدیم و 9 تا رودخونه رو پشت سر گذاشتیم، ولی پرنسسو پیدا کردی یا نه؟ نه متاسفانه پیداش نکرد. تو پیداش کردی؟ نه نکردم. پیداش کردی؟ تو چی پیداش کردی؟ نه نکردی؟ پیداش نکردم. تو چی پیدا نکردی؟ نه نکردم. خدای من باشه. ای خدا، گفتی ممنوعیت آوازو بردارم و مالیاتو کم کنم. آره همگی گوش کنین به فرمان پادشاهتون، از همین الان مالیات کمتر میشه و ممنوعیت آوازم برمیدارم. خب بگو پرنسس کجاست؟ بگو. خیالت راحت، جای پرنسس امنه. دقیقاً کجاست؟ فقط همینو میخوام. همین الان حرفایی که زدم و پس میگیرم. اونجاش امنه، چون پیش پادشاه مونده. یعنی واقعا خودت نشناخته بودیش؟ میگی؟ میدونستم قیافش آشناست. باغبون شاه بود. میدونستم اون یه باغبون معمولی نیست. پادشاه میروسلاو. حرفی که زدم و دوباره پس میگیرم. نباید حتی یه مو از سر پادشاه میروسلاو کم بشه. فقط امیدوارم تا الان نکشته باشنش. خوبه میلر، ما کارمون تموم شد دیگه، باید راه بیافتیم بریم. ممنون کمکم کردین. تا مرز راهی نیست. میگن زندگی تو قلمرو همسایه خیلی بهتره. همه چیز تقصیر اون پادشاه اون مشاوراشه که این کشور رو به در کشید. ولی یه حسی میگه کشورمون به زودی خیلی بهتر از قبل میشه. آره امیدوارم بشه. چیه؟ چی پیدا کردی؟ اولیا حسرت، بازی دیگه تمومه. باید با همون بیای بریم. پس اون زره قشنگت کجاست ها؟ توی آب زنگ زد؟ مشاور بیارسی. اون رو بگیرین و دست پاشو ببندیم بندازینش تو گونی. حتما تحویلم بدین. این طرف بسته است رفقا. خودم بیام سراغت. هر تو راحتی. واقعا عذر میخوام. آفرین دختر خوب. ممنون کراسامیلا. مسخره، دیدی همین سلاح هم تیزه؟ باغبون
کامیلا. آره راست میگفتی سلاح تیزه. حالا بیا یکم بچرخی. لطفاً مراقب خودت باش. چه درد سری افتاد. زود باش دنبالم بیا. شو اندازه کافی چرخیدی؟ دیگه گرفتم. بیشو عالیه. ممنون. همینجا خوبه. بپر پایین باغبون. ظاهراً همه چیز توی پادشاهی همون جوریه که باید باشه. تو رو داشت یادم میرفت. آفرین دختر خوب. ممنون امیله. کاری نکردم. خواهش میکنم. خوش بگذره. موفق باشی. بیشو اینا رو بده من. سلام کفاش. چی مزاحمم شده؟ کفش دوتن خیلی کار مهمیه. برو مزاحمم نشو. همینجا منتظر بمان. همین الان تنبلیا بذار کنار. برگرد سر کارت. تو هستی؟ تو اینجا چی کار میکنی؟ اومدم لباسامو بگیرم. یادت نره لباس شخصیت آدمو تغییر نمیده. گوش فرا دهید. به دستور پادشاه کشور نیمه شب مالیات کاهش پیدا کرد. ممنونیت آواز خواندن هم از همین الان برداشته شد. هر کس پرنسس کراسومیلا رو با پادشاه میروسلاو رو دید حواسش باشه که نباید حتی یک مو از سرشون کم بشه. خیلی خوب نگهش دار باشه. یکم دیگه. خب عالی شد. وای نه باغبون فرار کن. ایست. من باهاتون میام ولی لطفاً خواهش میکنم به باغبون کاری نداشته باشین. سلام سرورم. خدا را شکر که سالمین. هم شما و هم پادشاه میروسلاو. پادشاه میروسلاو؟ تو پادشاهی؟ من میروسلاوم. میای بنده کفشم رو ببندی؟ کراسومیلا وایسا. خواهش میکنم. میخواستم بهت بگم ولی هی برو دنبالش. باشه خدا حافظ. میبینمت. عجله کن. موفق باشی.
نگران نباش بیژو. ببین کفشای عروس چقدر قشنگن. من دوختمشون. وایسا بیژو. Cítíš ten vzduch, má jinou chuť, s větrem nových dnů, co vane k nám. S tímhle vánkem teď šťastná buď, všechno, po čem toužíš, on ti dá.